سلام به همه دوستان، من پارسا هستم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از شکنجه قرون باستان پارت 2. امیدوارم دقایقی رو بهتون خوش بگذره و سرگرم شین و ببینیم فکر انسان به کجا راه پیدا کرده. و اگه یه ویدیو دوست دارید برای فکر انسان بسازم تو کامنت ها بهم انرژی بدین تا این کار رو انجام بدم. شما نمونید اول یوتیوبری یه حسال خاصی داره، پس این کار حتما بکنید. راجع به فکر انسان و مغزش براتون یه ویدیو خیلی خفن میسازم. بی معطلی برو بریم سراغ ویدیو، ببینیم چی داریم برامون. Imagine being placed on your knees in a wooden or iron barrel with only your head protruding from the top. If you think what awaits you is just a long stay in an uncomfortable position, the truth was far worse. You would be given regular meals, but this was not to keep you healthy. میگه که این شکنجه فوق العاده بده، یعنی میخوان جد و آباد و ناموس هرکی رو بیارن جلوی چشاش این کار رو باش انجام میدن. کلتون رو میذارن، یعنی خودتون دیدید یه محفظه‌ای بود که کلتون زیرش تیغه، بعضی تیغه بعضی نیست. حالا ببینیم ادامش رو. As the barrel filled with urine and excrement, it would soon begin to attract insects and vermin that would begin to eat away at your flesh. Additionally, the bacteria from these bodily fluids would cause skin necrosis. This method of torture was میگه که تو اون دبه‌ای که شما توش هستین، اونا دبه نه بشکه، کلی چیزای خوراکی و خوشمزه میریزن و موش میریزن توش. موشا و دیگه موش و حشرات و اینا بدن شما رو از درون خورد میکنه و شما هیچ غلطی نمیتونید بکنید. فقط also known as scaphism or the Spanish mantle. Other forms of scaphism have been used throughout the centuries. An alternate form dates back to the Persians, who would hollow out a tree trunk and place the unfortunate victim inside. The victim would be naked with just the extremities protruding. Then the victim would be slathered with milk and honey, giving special attention to the eyes, mouth, and genital region. Afterward, the victim would be left in the sun or floating on a میگه که فقط هم دست شما بیرون و با کلتون، یعنی عملا فقط باید زجه بزنید و همینجوری طی مدت ها میمیرید دیگه، همه جای بدنتون رو میخورن. میگه که خیلی شیخ های مختلفی داره، خیلی شکل های مختلفی داره و یعنی تنوع زیادی توش داره. stagnant body of water, as vermin and insects would begin to feast on the body. Death would occur as a result of blood loss and septic shock. Death by scaphism could last days. بعدی Picture yourself being hung upside down by your feet. جان این چه وضعشه؟ چرا انقدر انسان فکرش مریضه؟ فکرش کوره؟ کور نیست، خلاقیت داره. این بیشتر برای زنها هم استفاده میشه. قشنگ دیگه وسط تقارن رو حفظ میکنم میان تا کله. چه دولتیه؟ واقعا بچه‌ها بعضی وقتا خودم ناراحت میشم که اینا رو با مردمانی انجام دادن و کسانی اینا رو تحمل کردن. تحمل که نمیکنن، زجرشو کشیدن. Your hands are tied behind you, and the weight of your own body and blood flowing to your head makes it difficult to scream as you see the saw about to sink in to your flesh. You cannot struggle or beg for mercy. میگه که یکی این ور میگیره از همون جا، حالا برای زنها استفاده میشه. آره برای زنها اینجوری با حفظ تقارن میگیرن میکشن تا پایین تا قشنگ شما آره از درون به دو قسمت، از بیرون به دو قسمت مساوی تقسیم میشید. Even as the metal teeth carve into the soft flesh between your thighs. میگه که تیز هم نبودن، مثلا چرا
اینجوری بمیرید. بیشتر بالا آوردم ولی حالا میگه اینجوری نبوده، اینا انقدر کند بوده قشنگ شما زد کشیدید. حالا نمونم چرایی میگم شما که نمیخواید این بلا و سرتون بیاد، پس کامنت بذار، لایک کن، سابسکرایب کن، برو پارت قبلی هم ببین این ندیدی، چون اگه این کارا رو نکنی شب میام تو خوابت. شوخی کردم، مگه بچه‌ای نمیام تو خوابت. دروغ. Then comes the sawing of bone and cartilage. You pray for a fast death, but most of the blood has gone to your head, so blood loss is minimal, and the saw has yet to reach a vital organ. Your death will be slow and excruciating, and through the delirium of pain you can hear the sound. میگه که جلوی مردم این کار رو بیشتر انجام میدادن و شاهان مثلا اونایی که رتبهش بالا بوده از این نوع مرگ لذت میبردن. باید کود بریزی تو قبر اون شاهی که لذت میبرده. کود، حیف کود. Of cheering. During the Middle Ages, accused witches and blasphemers could find themselves victim to the saw torture. This method was invented by the Chinese and popular. برای مردم هم اینجوریه، به خاطر اینکه نمیشه برای مردم رو تقارن حفظ کرد. اینجوریه میگه که از کله میمرن، کجم هست بیشتر درد داره. نمیدونم والا، زن نیستم بدونم. ای دختری بهم بگو تو کامنت ها روش گرفتن کامنت، روش جدید. این من چقدر باهوشم، خیلی باهوشم ها. گنده گوزی کنیم برای خودمون، کسی نیست بگه چرا. حالا این کجو کلتون میبره میاد تا پایین دیگه میبرید وسطاش، ولی بازم گفت اینا هم کند نیست. قشنگ شما آره بدبخت میشید و دهنتون سرویس میشه. Popularized by the Romans. The accused would be hung upside down by the ankles while two executioners sawed the victim in half, beginning between the legs. The upside down position ensured that blood would pool in the victim's head. تیزه رو نگاه، کج کوله هم هست، اونجوری کج میبره. میگم تقارن ها، ولی خب این که کج میبره حالا تقارن اونو حفظ کنه، ولی یه جوریه که اون ذره ذره های پاتون یه جوری میشه. شما که بیشتر پسرین چون اینا رو میبینید، ولی خب ذره ذره های پا اینجوری یه جوری میشه. مثلا ذره ذره های کلتون خودش درده. فکر مریض انسان. میتونید برید مریخ یه رفتیم، یه کاری کنید بتونیم اونجا زندگی کنیم. آره. Slowing the bleeding process and therefore delaying death. It is rumored that the Emperor Caligula particularly enjoyed watching these deaths while he ate, remarking that the suffering of the victims enhanced the flavor of his meals. Most remarkably, death by sawing was a quiet one, as the position این هم یه تصویر واقعیه که این نفر رو خواستن اعدام کنن، اینجوری اعدامش کردن. and motion of the saw through the pelvic bone inhibited the victim's ability to scream. Perhaps you have fallen out of favor with the local government. Perhaps you have been اگه ایرانی باید اینو بدونی چیه، نگرنه برو از ایران ما بیرون. labeled a troublemaker, perhaps even treasonous or blasphemous. Now the authorities are tasked with silencing you before you can rile up any more followers. You have insulted the king, and there is only one acceptable punishment, but it comes in multiple steps. ایران فدای عشق و خنده تو. نگاه کن، میگه با اسب میکشنشون رو زمین، دقیقه آخری عمرشون هم نمیذارن سالم بمونن. صد رحمت به ایران، راحت اینا رو آدم میبره میذاره اونجا. امیدوار شد به ایران. فدای عشق و خنده تو. Each which is deadly on its own. First comes the dragging through the streets of town. The public must. میگه این بلا رو سر شورشی ها میبردن، کسایی که شورش میکردن و اینجوری برمی‌داشتن
میوردن جلوی جمع این کار رو انجام میدادن باشون، میکردنشون اینجوری که درس عبرت جلوی مردم، برای مردم که یاد بگیرن این کارا رو نکنن، این غلط رو نکنن. همینه که آقا 500 سال کشور قدمت داره. آره قیمت داره 500 سال. See what happens to troublemakers like you. Next, perhaps beheading or possibly having your limbs ripped from your torso by galloping horses. A popular punishment for treason in England was the act of hanging, drawing, and quartering. The method began by tying the accused by rope to a horse. بچه اینا هم که داره میگه ترجمه نمی کنم، خودتون میدید دیگه ماجرای اعدام چجوریه. And dragging him to the gallows. Once hoisted up by the neck, the victim would possibly be disemboweled. However, over centuries, the act evolved into the دیگه که اینم یه شکنجه‌ایه که دست و پاتون رو میبندن به اسب، از 4 طرف میکشن، شما پارشین و یه چاقو هم بالا میمونه. حالا اونو ماجراش نمیدونم، فکر کنم با اون میزنم وسط شکمتون. practice of tying each of the victim's limbs to 4 individual horses, then setting each horse in opposite directions, thereby همین بلا توی 8 سال دفاع مقدس آوردن سر یه شهیدی، صدام این کارو با یه نفر کرده. اطلاع عمومی بهتون میدم، قد بدونید، لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. یوتیوب حذف میکنه. اگه انگلیسی هم بلدی کامنت انگلیسی بذار، بلد نیستی یه دونه تو بنویس، TOW. بلد نیستی چرت و پرت بنویس ولی بذار، دستت درد نکنه. در کردن مهم نی، برو دکتر، پولشو که من نمیدم. tearing the victim in pieces. Likely the most famous victim of this brutal death was the Scottish patriot William Wallace, who suffered each میگه که این آشغال لذت میبرده این پادشاهه. step to the fullest extent. He was first hanged for robbery and murder, disemboweled for sacrilege, hanged, drawn, and beheaded for treason. His story was portrayed in the popular Mel Gibson movie, Braveheart. Bad. This one goes out to the ladies. Have این ته مرگه. اگه کاش خود گوله میزنن خلاصمون میکردن. حتی تو کامنت ها بگین نه یه کشور داشتین اعدامشو چگونه تربیه میدادین، یعنی چجوری میذاشتین. من سعی میکردم نذارم ولی اگه دیدم نمیشد، یا مثلا یه اتاق خیلی بزرگ 500 متری درست میکردم، غذای حاجت‌ها یا همون غذای زبونم گرفت، غذای حذف شده، یعنی همون پی بله شاید بچه یوتیوب نره، همون کود من بیاد اونجا جمع بشه، این خفه شه، یه شکنجه بشه. شکنجه مورد نظر شما چیه؟ خب اگر حالا کشور داشتیم بگید شکنجه میذاشتید براش. روش کامنت گرفتن جدیده، ابتکار من خیلی قویه، پس بهش احترام بذار. اینم الان ماجراش متوجه بشین. You've been accused of adultery, perhaps witchcraft, or simply just stating your opinion when it would have been better suited you hold your tongue. There is a special punishment in store for ببین برای اندام تناسبیه. آره میذارن اونجا، اون بالاشو میچرخونن، قشنگ لذت میبرید از مرگ غیر زیباتون. وای خدا. بعد این سگه که پایین طلاییش هم درشه. آره بعد کار درش میبنن. women who forget their place. گفت برای زن استفاده میشه. آره دیگه برای زن سرش تیزه، برای زن استفاده میشه.
In the medieval age, a special device was used to punish homosexuals and women accused of various illicit acts. The device was a pear-shaped probe that would be inserted either rectally or vaginally. Once inserted, the device یا بالاشون میچرخونه اون طرف یه جوری میشه دیگه. حالا نمیدونم مکانیزمشون میدونم یه چیز وحشتناکیه اون بالاش هم باید بچرخونن. would be cranked, opening the instrument's sharp pedals. This would internally eviscerate the victim as the device was twisted inside. The instrument came in many convenient sizes, depending on the orifice it was to be used in, including a smaller device meant to be placed in the mouth for blasphemers and liars. However, the pair of anguish was rarely fatal and was often used as just a precursor. استوب شو مردی که میگه که اینم نوع مختلفی داره، یعنی سرش تغییر میکنه، یه شکل دیگه میگیره، رنگش عوض میشه و برای کشورهای مختلف استفاده میشه. To more torture methods to be inflicted. خب دوستان رسیدیم به انتهای ویدیو. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. برای پارت 3 تو کامنت ها بگید، البته من برای شما میذارم، بگید که بدونم خوشتون اومده. به ما انرژی بدین، دست شما درد نکنه. لایک بذار، کامنت بنویس، سابسکرایب پر بزن روش، زنگولنم عشقت کشید فعال کن. اصلا اینجا هیچ عشقی نی، همه اینا زوریه. شوخی کرده. تا یه ویدیو دیگه امیدوارم سلامت و پرپول باشین. خدا نگهدار شما دوستان گل.